همه گوشی که استفاده میکنیم گوشی چیه؟ قلبگاه و سردست. قلبگاه گوسفندی و نه، قلبگاه و سردست گوسفندی. نمکش چیه؟ پودر پیاز. نه پودر پیاز. فلفل سیاه. منو نگاه کن. شهر تازه. حسین بگو یه دونه از اون حلبا رو خب دوبارش سوراخ کنه. اصلا پر کن آقای فتحال پر کن بیا بعدی هم 10%. باز کردی؟ دست زرد رو بیار بابا دست زرد پوشش
میخوره، همدار میشه، مزه‌دار میشه با روغن زیتون و روزماری و سیر. مرینت میشه چقدر میمونه؟ 5 ساعت استراحت میکنه و یک روزم بیاد میشه. یه روزم بکنه. استیکا رو چند گرمی میزنیم؟ 150 گرم. سیر ببینیم پایین هست. سیرم خوب کنم. هر خود روز میکنم. شمعای دست از بود. سرشو با ساتور میارم برام. کمشی گوشت تازه همه گریل اینم پیاز کاراملیه